سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. در ادامه مباحثی که داشتیم در آموزش مژول HTML5 اومدیم و به نوعی تا مقوله پول رو پوشش دادیم و امروز میخوایم بریم و ادامه کارمون رو انجام بدیم. ما وقتی که یک به نوعی فضای سرویس دهی یا یک پول رو درست میکنیم، مرحله بعد کار ما این هستش که بیایم و بر اساس نیازمون به نوعی اون سرویس رو پیاده بکنیم یا بچینیم کنار هم. حالا دلیل این صحبت که من میگم بچینیم کنار هم به چه صورت هست، اصلا چی هستش؟ این هستش که ما بر اساس به نوعی اون سرویسی که داریم ارائه میدیم، بر اساس اون پراپرتی که داره، بر اساس ویژگی هایی که داره، بر اساس قابلیت هایی که خودمون میخوایم بهش اضافه بکنیم، میتونیم بیایم و حالا کانفیگوریشنمون رو کم و زیاد بکنیم و اون رو تعمیم بکنیم. تمامی این مواردی که داریم عرض میکنیم یعنی چی؟ یعنی اینکه ما کانفیگوریشن رو تو سطح آبجکت های مختلف داریم. همونجوری که تا الان ما دیدیم یک سری از آبجکت ها رو مثل نود، پول و چیزهای دیگه، ما یک سری آبجکت های دیگه هم داریم که اینا عملا برای نحوه سرویس دهی میتونن باشن، برای اضافه کردن یک ویژگی به سرویسمون میتونن باشن. اگر بخوام مثالی بزنم، ما میتونیم یک سرویس رو بیاریم و HTTP بیاریم بالا یا HTTPS بیاریم بالا. همین قاعده HTTPS بودن یعنی اینکه ما میتونیم بیاریم روی تجهیزمون عملا آفلود بکنیم و ترافیک پلین رو تحویل سرور بدیم و این یعنی اینکه ما یک آبجکتی رو میتونیم اینجا اضافه بکنیم که بتونیم بیایم و عملا SSL رو هندل بکنیم. یا توی قابلیت دیگه ای ما میتونیم بیایم و با اضافه کردن یک آبجکت کانفیگوریشن دیگه ای زیر مجموعه ویچوال سرور یا VS بیایم و به نوعی بار TCP کانکشن رو سمت سرور کم بکنیم و عملا بیایم و ترافیک بهتری رو ارائه بدیم که هر کدوم اینها تو اسکوپ های مختلفی میشینه، ولی چیزی رو که مشترک دارن این هستش که ما یک آبجکتی داریم به اسم ویچوال سرور یا VS که داریم در موردش امروز صحبت میکنیم و این داره مجموعه اینها رو صدا میزنه و هر کدوم رو در جای خودش درست استفاده میکنه و عملا یک ترافیک هندلر هست برای ما، یا به نوعی یک کانتینری از تمامی این آبجکت ها میتونیم ببینیم. حالا بریم ببینیم و حالا ادامه کارمون رو انجام بدیم، کانفیگوریشنمون رو و حالا کارمون رو پیش ببریم. ما اولین چیزی که به نوعی این ویرچوال سرور میتونه داشته باشه، بر اساس ماهیت کارکردی که ما میخوایم ازش بگیریم، میتونه یک تایپی داشته باشه. یعنی چی؟ یعنی میتونه استاندارد باشه، یا حالا لیر 2 باشه، آی پی باشه، به صورت پرفورمنس HTTP باشه. فرق اینها چی هست؟ فرق اینها این هستش که ما توی تمامی این حالات به جز حالات استاندارد نمیتونیم بیایم و به نوعی مثلا بیایم برای این سرویس وف کانفیگ بکنیم. این اگه مثلا با ماژول وف F5 رو آوردیم بالا، نمیتونیم بیایم اگر که فورواردینگ لیر 2 یا پرفورمنس لیر 4 یا پرفورمنس HTTP هر چیزی کانفیگ کرده باشیم، نمیتونیم بیایم اون رو اضافه بکنیم به اون زیر مجموعه نوعی سرویس وف رو بهش اضافه بکنیم. علتش چی هست؟ علتش این هستش که هر کدوم اینها رو ما استفاده بکنیم به جز استاندارد قابلیت فول پراکسی رو نداریم. یعنی چی؟ ما خاطرتون هستش که قبلا گفتیم ما تجهیزی رو که وقتی وسط ترافیک میذاریم، F5 داره ترافیک رو به نوعی به واسطه این که داره تو مسیر ترافیک هست ترافیک رو دریافت میکنه. من یه شکل بهتون تحویل نشون بدم.
به واسطه اینکه ما یک مستقیم نمیریم سراغ سرور و میایم یک آدرسی رو میزنیم که میاد اینجا و روت میشه میره این و داره ترافیک رو دریافت میکنه و به واسطه اون سورس نتی که داره موقع خروج ترافیک انجام میده، ترافیک ریسپانسش داره ازش برمیگرده. پس توی تمامی مسیر هست و یک قابلیت فول پراکسی رو داره و اگر ما بیایم و اینجا پروفایل هایی رو توی لایه بالاتر مثل HTTP یا لایه اپلیکیشن بهش اضافه بکنیم، عملا میتونه اینجا رو هم به نوعی دید داشته باشه، اویر بشه نسبت به این به نوعی استک، حالا به نوعی این لایه اپلیکیشن، و میتونه بیاد و هر کاری رو اینجا انجام بده به ازای این سرور. یعنی به جای اینکه ما رو این سرور انجام بدیم اینجا انجام بده. پس ما وقتی استاندارد نیستیم یعنی عملا به این حالت نیستیم. حالا چرا اینو گذاشتن حالتهای دیگر رو؟ واسه اینکه خب ما خیلی از وقت نیاز نیست که به این حالت باشیم. یعنی ما ممکنه که نیاز به این باشه که ما یک ارتباط لیر توی رو داریم هندل میکنیم صرفا و ترافیک رو داریم منتقل میکنیم به اون بر. یا نیاز به چی باشه؟ نیاز به این باشه که ما داشته باشیم عملا یک نکست هاپی داریم انگار برای شبکه ایجاد میکنیم، داریم ترافیک رو میگیریم پس میدیم به حالا نتورک، به یک نکست هاپ دیگه ای میتونیم به این فورواردینگ آی پی بذاریم. میتونیم صرفا به واسطه این باشه که بله ما میدونیم HTTP هست، میخوایم سریعتر بکنیم ولی عملا ما آفلودینگ نمیخوایم انجام بدیم. میتونیم پرفورمنس HTTP بذاریم یا پرفورمنس لیر 4 بذاریم برای اینکه حالا بخوایم مثلا کلا یک به نوعی پرفورمنس بهتری رو به سروری بدیم، ولی عملا ما کاری اینجا نکنیم، یعنی کار دیگه اینجا انجام ندیم و ترافیک رو تحویل بدیم. اینا رو میریم تو پروفایلاش میبینیم فرقش به چه صورتی هست بعد حالا جلوتر. یا اینکه ترافیک استیتلسی باشه که حالا ما داریم میایم و به نوعی این رو لود بالانس میکنیم یا هر چیز دیگه ای. پس ببینیم ما تو تمام اینها ما لود بالانسینگ رو داریم عملا، ولی فیچرهای دیگه‌مون رو از دست میدیم. حالا میتونیم یه بیس ریجکتی بنویسیم که علتش این هستش که ممکنه که ما بخوایم یک جایی یک ویژوال سرور وایلد کارت داشته باشیم ولی یک بخش از ترافیک رو میخوایم ریجکت بکنیم، که حالا میتونیم از این موضوع استفاده بکنیم. و این قابلیت DHCP هم مشابه همون DHCP ریلی هست توی تجهیزات دیگه. حالا اگه میخوایم یک VS اینترنالی هم داشته باشیم، تایپ اینترنال، و در نهایت هم که حالا مقوله مسیج روتین. ولی ما موضوعی که بیشتر باش کار داریم واقعیت مقوله استاندارد هست، یعنی تایپ استاندارد هست. و اگه بخوایم بیایم یک به نوعی سمپلی رو اینجا کانفیگ بکنیم، ما یک سروری رو الان اینجا داشتیم که خودش ریچبل بود. ما اومدیم یک آی پی ویلن و به نوعی روتی رو ایجاد کردیم و حالا میخوایم بریم و ترافیک رو به واسطه F5 به این سرور برسونیم. برای این کار ما میایم یک تستی اینجا میزنیم، یک اسم بهش میدیم، میگیم آقا اینجا ما میتونیم حتی سورسمون رو محدود بکنیم بچه سورس های در دسترس باشه. من یک رنج فیکی رو اینجا جنریت میکنم روی یک پورتی، فعلا پورت 80. من نمیخوام آفلودینگ انجام بدم. یک پروفایل HTTP بهش میدم، به همه اینا میرسیم و موقع خروج میگم بیا نت بکن، که ما این قابلیت اسنت داریم که میتونه بیاد با IP خودش به نوعی نت بکنه یا یک نت پول بگیره از ما. یعنی مگر ما روی قاعده اتومت بذاری با آی پی خروجی خود اینترفیس نت میکنه و ترافیک رو به اینترفیس به سرور میفرسته. ولی اگر بیش از به نوعی ترافیک ما خیلی زیاد هست و ما احتیاج به یک نت پولی داریم و اصلا میخوایم با آی پی خروجی این تجهیز نریم، برای جاهایی که شاید اصلا سرور پشت تو مالکیت ما نباشه، تو یک ریژن دیگه ای باشه، میتونیم بیایم و به نوعی با قابلیت اسنت بیایم و یک نت پول رو براش تعریف کنیم. و حالا قابلیت نان هم که میشه عملا ما نتی رو نداریم و در اینجا ما میایم صرفا تا اینجا رو میگیم و بعد حالا بهش دوباره برمیگردیم. یک پولی رو
بهش پایین میکنیم. وضعیت ویژوال سرور آب شد. این نشون دهنده چی بوده؟ نشون دهنده این بوده که آبجکت هایی که به نوعی زیر مجموعه این هستن، مثل نود، مثل به نوعی پول، که ویژوال سرور داره از اینها ارثبری میکنه استیت رو. عملا اونها آب بودن و هر کدوم اونها دان باشه، عملا ویژوال سرور ما دان هستش. خب پس ما میبینیم که اینجا این ترافیک اومد بالا، ولی حالا من میام پینگش رو میگیرم ببینم. خب پس این یعنی چی؟ یعنی اینکه ما ترافیکمون ریچبل نیست، ما خودمون رو باید به این سرور برسونیم. یک گفتیم ما یک کلن سایت هستیم، این لپتاپ طبق سناریومون. این روتر میکروتیکی که داشتم 192.168.1 هست. این اول روترش رو قبلا زده بودم، پس اینکه مطمئن بشم بذارید ببینم اینجا بذارمش. اوه ببخشید من دو زده پایین. الان ما عملا هنوز دستینیشن آنریچبل هستیم. ما روی این میکروتیکمون هم یک روتی میزنیم. عملا 60 0/24 رو میدیم به چی؟ 20 چی بود؟ آی پی فلوت. این دوتا تجهیزی بود که عملا برای F5 ما هست. پینگ تنبلی بهتر. خب الان ما ریچبل شدیم، پس توقع داریم که الان اگر اینجا بزنیم آدرس رو برای ما صفحه سرور رو بیاره، که الان یک اپچی رو آورد که اگه مشابه همون دیوی در رو بزنیم آورد. پس الان ببینم چقدر از تایم داریم که میتونیم آپلود بکنیم. پس الان عملا ما توی این سناریو تونستیم که بیایم و به نوعی ترافیک رو به واسطه وف برسونیم به تجهیزمون و به نوعی بتونیم که حالا این ترافیک رو مدیریت بکنیم. خب این با توجه به اینکه تایم این ویدیو تموم شده، من تو ویدیوهای بعدی ادامه مباحث رو خدمتتون عرض می‌کنم. موفق باشید.